سامسونگ امشب با Z Fold 7 نشون داد که تا کردن گوشی دیگه یه حرکت ساده نیست و خود آینده است. Z Fold 7 توی حالت بسته یه گوشی کاملا معمولیه، اما وقتی که بازش می‌کنی با یه تبلت 8 اینچی مواجه میشی که کیفیت صفحه نمایش فوق‌العاده‌ای داره. بدنش از آلومینیوم تقویت شده ساخته شده و گواهی IP48 داره که یعنی در برابر آب و گرد و غبار مقاومه. وزنش هم فقط 215 گرمه که با اینکه تا میشه و صفحه نمایش بزرگتری داره، باز هم از S25 اولترا سبک‌تره. گوشی وقتی که بازه یه پنل 8 اینچی LTPO آمولد با رفرش ریت 120 هرتز جلوتونه که روشنایی 2600 نیتش باعث میشه که حتی زیر نور مستقیم آفتاب هم به هیچ مشکلی نخورید. وقتی هم که گوشی رو میبندین یه صفحه نمایش 6.5 اینچی 120 هرتز روبروتونه که اون هم با روشنایی فوق‌العاده‌اش نمیذاره اذیت بشی. در مورد سخت افزار هم این گوشی جای هیچ حرفی نذاشته. پردازنده اسنپ دراگون 8 الیت با لیتوگرافی 3 نانومتری و فرکانس 4.47 گیگاهرتز میتونه همه چی رو برای شما ببله. پشت این پردازنده هم یک گرافیک آدرنو 830 خوابیده که تقریبا تمام بازی‌های روز دنیا رو با بالاترین گرافیک میتونه اجرا بکنه. در مورد حافظه داخلی و حافظه رم هم گوشی با کانفیگ‌های 256 گیگ و 512 گیگابایت رم 12 و 1 ترابایت رم 16 میاد بیرون که فوق‌العاده است. این گوشی با اندروید 16 منتشر میشه و طبق چیزی که سامسونگ توی کنفرانس خبریش گفت تا اندروید 23 یعنی 7 آپدیت اصلی رو دریافت میکنه و توی این آپدیت‌ها وان یو آی هم آپدیت میشه، یعنی شما یه گوشی می‌خرید و تا 7 سال سیستم عامل بروز دارین که توی اندروید فوق‌العاده است. توی مقوله دوربین هم شما با یه پکیج ستایی دوربین مواجه میشین که لنز اصلیتون 200 مگاپیکسل، یه تلفوتوی 10 مگاپیکسلی 3x اپتیکال دارین و یه دونه اولترا واید 12 مگاپیکسلی. دو تا دوربین سلفی 10 مگاپیکسلی هم داخل صفحه نمایش هم روی صفحه نمایش کاور وجود داره. در مورد فیلم برداری هم از 8K 30 فریم دارید تا 720 960 فریم که یه تنوع فوق‌العاده رو در اختیارتون قرار میده. لحاظ باتری هم یه باتری 4400 میلی آمپر ساعتی دارین که با شارژر 25 وات سامسونگ شارژ میشه و توی نیم ساعت 50%ش پر میشه. این گوشی از ریورس شارژ و وایرلس شارژ هم پشتیبانی میکنه. چه فولد 7 انتخاب رویاییته چه فقط با تکنولوژی کار میکنی، ممنون میشم که کانال من رو سابسکرایب کنی و اگه داری از اینستا میبینی پیج رو فالو کنی. حتما هم توی کامنت ها برام بنویس فیلیپ یا فولد.